سلام و عرض ادب و احترام دارم خدمت همه شما بینندگان عزیز، هموطنان گرامی خودم در ایران و هر کجا این کره خاکی که هستین و امروز با قسمت دیگری از سری برنامه‌های گفتمان در خدمت شما عزیزان هستم. امیدوارم این قسمت از برنامه مورد توجه و رضایت شما عزیزان قرار بگیره. به قول شاملو میگه روزگار غریب است نازنین، اوضاع بس به هم ریخته و ناپایدار هست. از چند وقت گذشته که حملاتی از طرف آمریکا و اسرائیل به ایران انجام شد و البته قبل از اون حمله 12 روزه یا جنگ 12 روزه‌ای که بین اسرائیل و ایران اتفاق افتاد، شرایط در یک وضعیت ناپایدار و عدم قطعیت بسیار جدی بر اوضاع ایران، منطقه و چه بسا شاید بشه گفت جهان حکم فرما هست. جنگ اتفاق افتاد بین ایران و آمریکا و اسرائیل. بعد از این جنگ تحلیل های متفاوتی هست. برخی میگن که آمریکا اشتباه محاسباتی کرده بود در رابطه با تاب‌آوری جمهوری اسلامی ایران و در رابطه با توانایی جمهوری اسلامی برای ایجاد دردسر برای کشورهای منطقه و خود آمریکا و اسرائیل. و برخی میگن که خب سناریوها و اتفاقات دیگری در پس پرده بود که نهایتاً بعد از 40 روز جنگ دو طرف درخواست آتش بس کردن. این آتش بس در نهایت به یک تفاهم نامه منجر شد که بین ایران و آمریکا منعقد شد با میانجیگری پاکستان و برخی کشورهای دیگر مثل قطر و کشورهای دیگر که حالا شاید نقش متفاوت تری داشتن. در این تفاهم نامه ذکر شده بود که قرار است یک چارچوب یا نقشه راهی برای مذاکرات 60 روزه بین آمریکا و جمهوری اسلامی ایجاد بشه تا نهایتاً بتوانند به یک توافقی برسند. توافقی که آقای ترامپ امیدوار هست و بارها گفته که این توافق از برجام بهتر خواهد بود و امتیازات بیشتری از جمهوری اسلامی در این توافق خواهد گرفت و توافقی که جمهوری اسلامی مدعی هست به عنوان پیروز جنگ 40 روزه قرار هست که خواسته ها و خط قرمزهای خودش رو تحمیل بکنه به آمریکا و توافقی که مخالفانی هم دارد در منطقه. اسرائیل به عنوان شاخصترین مخالف این توافق و این مذاکرات بارها و بارها از طرف مقامات سیاسی، نظامی و امنیتیش این مخالفت ابراز شده و مخالفت هایی که هم در ساختار سیاسی جمهوری اسلامی وجود دارد این مخالفت ها و هم در ساختار سیاسی آمریکا. شرایط در واقع ناپایدار هست. چند روز گذشته، دیروز و پریروز اتفاقاتی افتاد، زد و خوردهای محدودی اتفاق افتاد که البته همین زد و خوردهای محدود نگرانی هایی رو ایجاد کرد روی قیمت برخی در واقع شاخص‌های انرژی تأثیر گذاشت. آمریکا اعلام کرد که جمهوری اسلامی یک کشتی باربری رو در منطقه تنگه هرمز مورد اصابت قرار داده و آمریکا هم چندین نقطه در جنوب ایران رو بمباران کرد. همین مسئله باعث شده که الان جمهوری اسلامی ادعا کرده که فعلا مذاکرات رو متوقف میکنه چون برخی از مفاد تفاهم نامه نقض شده توسط آمریکا و آمریکا ادعا میکنه که جمهوری اسلامی با هدف قرار دادن کشتی ها در تنگه هرمز و فرستادن پهپاد به بحرین ظاهرا مفاد تفاهم نامه رو نقض کرده. این بی‌ثباتی و این شکنندگی در این تفاهم نامه و مسیر این مذاکرات خیلی رو در واقع بر این داشته که واقعا چقدر این مذاکرات میتونه موفق باشه و شانس رسیدن به یک توافق چقدر امکان پذیر هست. امروز میخوام بیشتر راجع به این مسئله صحبت بکنیم. همراه من هستن جناب آقای دکتر جلیل روشندل، استاد روابط بین الملل از آمریکا که قبول زحمت کردن همراه ما هستن. آقای دکتر سلام و عرض ادب دارم خدمت شما و بسیار سپاسگزارم از اینکه دعوت برنامه گفتمان رو پذیرفتین. اجازه میخوام مستقیم برم سر سوال اول. این اتفاقی که افتاد و حالا برخی میگن این تهدیدهای جمهوری اسلامی مبنی بر این که میز مذاکره رو فعلا ترک کرده بیشتر نمایشی هست و برخی میگن واقعا در واقع امیدواری ها در رابطه با تداوم مذاکرات بعد از این اتفاقاتی که در لبنان افتاده، در تنگه هرمز افتاده، اینها بسیار پایین آمده. نظر شما چی است راجع به این مسئله؟ سلام و درود عرض میکنم خدمت شما آقای دخل احمدی عزیز. اول به خاطر دعوت
از بنده در این برنامه و همینطور سلام از میکنم خدمت همه بینندگان عزیز این برنامه. مقدمه شما خیلی کامل بود و ابعاد مختلفی رو در این منازعه مطرح کردید و من میخوام در واقع روی این قضیه شروع بکنم عرایزمو که در درجه اول خب ما بدونی که وارد ریشه های این منازعه بشیم که حالا آیا صرفاً درگیری در تنگه هرمز باعث این قضیه شده یا میره روی 47 سال منازعه ممتد بین جمهوری اسلامی ایران و آمریکا و سایر بازیگران منطقه‌ای و حتی همسایگان خلیج فارس. حتی بخوایم بعد از این جنگ 40 روزه نگاه بکنیم میبینیم که ما یک تفاهم نامه داریم برای رسیدن به یک توافق نامه. در این تفاهم نامه یک شرایطی مطرح شده که شاید هم عجولانه و شاید هم حساب شده باشه، دانه دانه های اون واژه هایی که در تفاهم نامه به کار رفته. بر اساس این تفاهم نامه حداقل یکی از شرایط این هستش که تنگه هرمز باز باشه و آتشی رد و بدل نشه، یعنی یک آتش بس دیفکتو وجود داره که در پایان توافق نامه میتونه به یک پیمان صلح منتهی بشه و کاملا آتش بس برقرار بشه. اما خیلی زود میبینیم که این تفاهم نامه ابتدا به ساکن توسط جمهوری اسلامی ازش تخطی میشه و فراتر از تفاهم نامه عمل میکنن با بهانه‌های مختلف و همدیگر رو طرفین متهم میکنن که شما شرایط تفاهم نامه رو زیر پا گذاشتید. ولی درگیری که ایجاد میشه عمدتاً با این آخرین مورد قبلی هم کم و بیش همین بود، حمله بوده به یک کشتی آخریش پانامایی نفتکش بسیار بزرگی که به جای اینکه از خطوط تعیین شده جمهوری اسلامی عبور بکنه رفته از مناطق نزدیک به عمان عبور کرده. چرا جمهوری اسلامی این واکنش رو نشون داده؟ در درجه اول به عقیده من این هستش که جمهوری اسلامی سعی کرده از تنگه هرمز به عنوان یک ابزار فشار مؤثر استفاده بکنه که منجر شده به رسیدن به تفاهم نامه. حالا عمان با توجه از حقوق تعریف شده ای که بر آبهای ساحلی خودش داره یک راهی رو باز کرده و گفته کشتی‌ها بیان از اینجا برن، اصلا دیگه لازم نیست از اون منطقه‌ای که تحت کنترل ایران هست برن، یک تعداد از کشتی‌ها میتونن بیان از اینجا برن رد بشن. این یعنی که یک ضربه مستقیم خورده به اون اهرم فشاری که ایران برای رسیدن به تفاهم نامه ازش استفاده کرده. اگرچه که ممکنه اون منطقه‌ای که عمان تعیین کرده محدود باشه به خاطر کم عمق بودن آبهای ساحلی عمان، عرض و طول و این حرفا و عمق آب، ولی به هر حال یک آلترناتیوی ایجاد شده که شاید جمهوری اسلامی اصلا فکرش هم نکرده بود که این وسط ممکنه همچین تغییری در سناریو ایجاد بشه. بنابراین یه مقداری حساب شده و اقداماتی که کرده 4 تا پهپاد فرستاده، 3 تاش رهگیری شده، یکیش خورده به بخشی از کشتی که خسارت جانی دست کم نداشته و حتی کشتی تونسته به مسیرش ادامه بده. ولی خود این درگیری و استفاده عمان از آب ساحلی خودش برای راه دادن به کشتی ها یک فصل جدیدی رو باز کرده. در درجه اول جمهوری اسلامی میگه که اون آب
به اصطلاح امنیت نداره. دلیلش هم همینه که من میتونم بزنمش. البته همینطور گفته شده که چون تنگه مینگذاری شده اون قسمت رو ما نمیتونیم تضمین بکنیم، ولی اگر مسیری که ما میگیم که در آبهای ساحلی جمهوری اسلامی قرار گرفته و عبور بکنید که آب مثلا مسیر کلاسیک تنگه هم هستش، ما سلامت عبور رو تضمین میکنیم. هیچ بحثی در این مرحله از این که آیا جمهوری اسلامی از کشتی‌ها داره حق عبور میگیره، به نوعی هزینه عبور میگیره، نمیدونم هزینه حمایت در طول عبور میگیره یا کاری میکنه، فعلا مطرح نشده. ظاهرا جمهوری اسلامی تصمیم نداره که در طول این 60 روز از اون ابزار استفاده بکنه، اگرچه ممکن است در نهایت با خود عمان حتی به این توافق برسه که یک هزینه‌هایی رو تحت عنوانهایی که بشه قانون بین المللی رو بدونی که ازش تجاوز بکنن زیر پا نگذارن، ولی یک هزینه‌هایی بگیرن به عنوان سرویس دهی. اینها احتمالش وجود داره، ولی نه در شرایط فعلی. هر گونه اقدام در این رابطه مغایر با تفاهم‌نامه خواهد بود. به این ترتیب ما در این مرحله برخورد میکنیم با یک فاکتوری که توی محاسبات جمهوری اسلامی نبود و اهرم فشار او رو تضعیف میکنه، در نتیجه واکنش نشون میده. آیا این نوع درگیری ها منجر به تغییر سناریو میشه و وضعیت رو تغییر میکنه؟ اینا بحثش که میتونیم ادامه بدیم. بله حتما. اما آقای دکتر در راستای صحبت‌هایی که شما فرمودین دو نظر در رابطه مسئله تنگه هرمز هست. یک بخشی در واقع معتقد هستن که تنگه هرمز، حالا جمهوری اسلامی در ابتدای جنگ 40 روزه یک ریسکی کرد، تنگه رو بس و گرفت، یک سری امتیازهای خیلی جدی هم تونست در واقع به این وسیله بگیره از آمریکا. اما در واقع این رو به عنوان یک اهرم کوتاه مدت تا زمانی که حالا بتونه یک توافقی بکنه و در واقع شرایط تثبیت بشه میخواد استفاده بکنه. برخی میگن نه، مسئله تنگه هرمز یک مسئله خیلی فراتر و جدیتر هست برای جمهوری اسلامی. حتی مقامات جمهوری اسلامی بر این در واقع تصمیمن که مسئله بازدارندگی رو از مسئله هسته‌ای، یعنی آستانه هسته‌ای، ببرن روی مسئله تنگه هرمز و مدیریت این تنگه هرمز یا تهدید تنگه هرمز هر زمان که لازم شد. کدوم یکی از این سناریوها به نظر شما واقعی‌تر و ممکن‌تر هست؟ ببینید، مسئله هسته‌ای الان زیر یک حاله از ابهام قرار گرفته. اگر تا قبل از جنگ دائما شما از سران نظام میشنیدید، حتی افرادی که در رأس فعالیت‌های اتمی بودند، که ما همه اجزا رو داریم، فقط باید به هم وصل بکنیم، هر وقت اراده بکنیم میتونیم بمب اتم بسازیم، هیچ کار مشکلی نیست. حالا دیگه کسی نمیگه که ما میتونیم بمب اتم بسازیم و حتی میگن که چنین قصدی نداریم. یعنی خود به خود اون اهرم رو از کار انداختن، اگرچه همچنان برای رسیدن به اون 400 خورده کیلو اورانیوم غنی شده، بازرسی آژانس و کارهای مربوط به اون به عنوان یک اهرم هنوز داره استفاده میشه و میشه استفاده کرد، ولی اهرم خیلی قوی نیستش. چون الان میشه گفتش که در واقع جمهوری اسلامی با پایین بالا کردن قضیه اتمی نمیتونه امتیاز خیلی عمده‌ای بگیره. در نتیجه نیاز داره که این تفاهمنامه رو با ابزارهای دیگری استفاده، به اصطلاح تبدیل به یک اهرم قدرت بکنه. و از طرف دیگه چون یکی از بخش‌های این تفاهمنامه راجع به توافق در مورد لبنان هست و اینکه اسرائیل اونجا رو تخلیه بکنه و یا اینکه حملات به حزب الله رو متوقف بکنه، عقب نشینی بکنه، تمام این تعابیری که از اون مذاکرات صورت میگیره
اینجا دو تا اهرم وجود داره، یکی مسئله تنگه هرمزه که هنوز معتبره، به یکی دیگه تعبیر و تفسیری است که از توافق بین اسرائیل و لبنان میتونن انجام بدن و اینکه حالا دولت لبنان به عنوان یک قدرت برتر سیاسی در لبنان تصمیم میگیره یا اون نیروهای حزب الله مورد حمایت ایران اون نقش رو بازی خواهند کرد. اینها حالا یک اهرم جدیدتری هستش که هنوز علیرغم توافقی که بین دولت لبنان و دولت اسرائیل صورت گرفته، ما نمیدونیم که جمهوری اسلامی چجور از اون قضیه استفاده خواهد کرد. اینها بخشای دیگر این تفاهمنامه هستند که در داخل تفاهمنامه راجبش صحبت شده. البته نقش پاکستان رو در این میان نباید ندیده بگیریم، همچنان پاکستان نقش اساسی داره، ولی در این حال این مطلب هم من یادم اومد که جی دی ونس مسئله رو مطرح کرد بعد از اینکه جمهوری اسلامی بهانه ایجاد کرد برای حمله به این کشتی. جی دی ونس معاون رئیس جمهور آمریکا گفتش که خب اگر اینجا مشکلی وجود داشت برای چه حمله نظامی میکنه، کافی هستش که تلفن رو بردارن و تماس بگیرن با ما صحبت بکنن. این که خطی برای مذاکره وجود داره قبلا هم در خلال اون رسیدن به این تفاهمنامه یک بار آقای جی دی ونس رو مطرح کرده بود که ظاهرا یک چنین کانالی علاوه بر پاکستان اما ظاهرا از طریق پاکستان فراهم شده، طوری که مقامات ایرانی میتونن برن در پاکستان و در اونجا مستقیما از طریق اون خط ارتباطی با آمریکا در تماس باشن. البته این رو اون موقع خبرگزاری‌های ایران یک اشاره‌ای بهش کردن، بعد نفیش کردن و گفتن که یه همچین چیزی وجود نداره و ما حاضر نیستیم با آمریکا تماس تلفنی بگیریم. خب اونها برمیگرده به اون ضایعات تفاهم که در جو سیاسی ایران ایجاد شد. یه عده مخالف وزیر امور خارجه و رئیس مجلس بودن که اصلا چرا رفتن مذاکره کردن و غیره. اگر اون خط که حالا همچنان یک نفوذی در شورای امنیت ملی هم داره، اگرچه مهرهاش تغییراتی کردن، بخوان وارد این ماجرا بشن، خب میتونن به نوعی این اختشاش رو ایجاد بکنن که یک سناریوی دیگری ایجاد بشه. بله بسیار سپاسگزارم. آقای دکتر، همین آقای ونس اگر اشتباه نکنم یکی دیگر مقامات آمریکا بود در رابطه با این مسئله تفاهم گفته بود که قرار نیست که شلیک ها خاتمه پیدا کنه، فقط شلیک ها کمتر خواهد شد. و حالا من از دیروز چند تا تحلیل رو خواندم که گفته بودن حالا با توجه به این تناقض ها و اختلافاتی که وجود داره، این حالا تضاد چند دهه‌ای که بین آمریکا و جمهوری اسلامی وجود داشته، مسئله لبنان، مسئله اسرائیل، حالا این تأکیداتی که جمهوری اسلامی، حسابی که روی مسئله تنگه هرمز باز کرده و همه اینها غیر ممکن میکنه در واقع بروز نکردن یک تنش رو. اما در محاسبات دو طرف در واقع این یک سطحی از تنش رو محاسبه کردن و اون رو پذیرفتن و حالا یک تولرانسی، انعطافی در موردش دارن. اما بخشی دیگه میگن نه، این تنش ها قابلیت این رو داره که حالا روی هم تلمبار بشه، سوء تفاهم ها باز مجددا زیاد بشه و نهایتا یک جایی از دست خارج بشه. نظر شما چه است؟ واقعا دو طرف زمان که تفاهم نامه رو نوشتن پیش بینی چنین تنش هایی رو میکردن یا نه؟ من فکر کنم علل اصول تفاهم نامه، یعنی خود اصل تفاهم نامه، به خاطر اینکه قابلیت برگشت داره، در هر جایی ممکن استش که روی اجزای تفاهم نامه سوی تفاهم پیش بیاد. بگن ما درک ما از تفاهم نامه این نبوده، درک ما یه چیزی دیگه بوده، بنابراین ما اینو اصلا اصل تفاهم نامه رو قبول نداریم. این امکان تنش وجود داره. شما هم به خوبی اشاره کردید که جی دی ونس در یه جایی گفته که آتش‌ها ممکن استش که
کمتر بشه ولی قطع نخواهد شد و عملا هم دیدیم این بار اولی نیست، بار دوم یا سوم هستش که بعد از تفاهم‌نامه این درگیری مختصر به اصطلاح نظامی پیش میاد و معنیش این نیستش که دیگه پیش نخواهد اومد. اما آستانه تحمل طرفین هست اینجا که مهم هستش که اگر یک همچین چیزی پیش بیاد در مقابل اون نمیتونن سکوت بکنن، یعنی هر کدوم اگر سکوت بکنن بازنده اهرم فشار طرف مقابل شدن. کما اینکه ما میبینیم یک پهباد خورده به یک کشتی که تونسته با وجود بر این به مسیرش ادامه بده، اما آمریکا بخشهایی از به اصطلاح تأسیسات موشکی، تأسیسات راهداری بندری و غیره جمهوری اسلامی رو هدف قرار داده. حالا میزان خسارت رو ما اطلاع نداریم و خود این میتونه نشون بده اگر جمهوری اسلامی این رو صرفا در مقابل حمله خودش تلقی بکنه، بگه خیلی خوب ما فعلا پرونده رو اینجا میبندیم تا یک مورد دیگری پیش بیاد، یا نه اگر بخواد ما انعکاس در مقابل انعکاس، تلافی در مقابل تلافی انجام بده، این راه درازی است که میتونه منازعه رو گسترده بکنه. شما هم اشاره کردید در حمله قبلی بازارها خیلی تاثیرپذیر نشدن، در حالی که 2 روز پیش بازارهای آمریکا، بازارهای منابع انرژی و سایر موادی که از منطقه میاد تحت تاثیر اون حمله قبلی قرار نگرفته بودن. حمله فعلی علیرغم این که ما وارد پایان هفته شدیم در آمریکا، الان شنبه بعد حدود ظهر شنبه هستش که من دارم با شما صحبت کنم در غرب آمریکا و 3 بعد از ظهر در واشنگتن هست. این تاثیرات مشاهده میشه. بازار بورس و به اصطلاح تبادلات مالی ممکنه تا دوشنبه خودش نشون بده، ولی بازار انرژی خیلی سریع خودش رو نشون میده و قیمت خرید و فروش نفت بالا پایین میکنه. بنابراین اگر اون آستانه تحمل طوری باشه که بخوان واکنش در برابر واکنش به صورت زنجیره‌ای ادامه بدن، کار بیخ پیدا میکنه و ممکنه که اصل تفاهم‌نامه به خطر بیفته. حالا بحث اسرائیل و لبنان و اینا هم به جای خوده. حالا آقای دکتر اجازه میخوام متمرکز بشیم رو همین مسئله تنگه هرمز. خب بیشتر شاید گمان زنی هست، یعنی ما چون حرفای خیلی متناقض و متفاوتی در رابطه با نیت جمهوری اسلامی، ماشاءالله تو در جمهوری اسلامی هم که همه سخنگوی حکومت هستند دیگه، از در واقع زن خودشون صحبت میکنن و به حال سیاست گذاری میکنن. اما در رابطه با مسئله تنگه هرمز اگر واقعا یک نگاه خیلی جدی و دراز مدتی در جمهوری اسلامی برای در دست گرفتن این اهرم وجود داشته باشه، حالا میخواد نگاه اقتصادی داشته باشه، امنیتی داشته باشه، هر چیزی داشته باشه، به نظر شما چقدر انعطاف و پذیرش در کشورهای مثلا در آمریکا، کشورهای منطقه و دنیا وجود داره که این رو بپذیرن و جمهوری اسلامی چقدر حاضر براش هزینه بدن؟ آیا حاضر هست به قیمت یک درگیری نظامی دیگه، خروج از این توافق یا حتی ادامه اون حالت نصر و جنگی که قبلا بوده این وضعیت تنگه هرمز رو بر خودش حفظ بکنه و تثبیت بکنه؟ تنگه هرمز خب به دنبال همین حمله اخیر دونالد ترامپ رئیس جمهور آمریکا گفتش که دوباره بحث اشغال مناطق نفتی ایران رو مطرح کرد. یعنی یک برگ استفاده نشده در تنگه هرمز وجود داره توسط آمریکا که میتونه اقدام بشه در موردش و اینکه تا چقدر عملی باشه و تا چه مدت دوام پیدا بکنه، اینا بحثی که حالا شاید نشه به طور قاطع برایش رأی صادر کرد، ولی بین اون چیزی که ممکن هست ما داریم صحبت میکنیم. اگر این درگیری ها تداوم پیدا بکنه، آمریکا این انتخاب داره که برخی از مناطق نفتی مثل جزیره خاش و غیره رو
نیرو پیاده بکنه توش. عرض کردم وارد این بحث نمیشیم که چه مدت بخواد اونجا بمونه، آیا طولانی، کوتاه مدت یا هر چی. نتیجه این کار درست هستش که در کوتاه مدت بازار انرژی و اقتصاد دنیا رو تحت تاثیر قرار میده، ولی در متوسط مدت برمیگرده به خود ایران. ایران رو برنده نمیکنه. اون مسئله نبرد نباختی که شما اشاره کردید یک محدودیت زمانی داره استفاده از اون شرایط. بیشتر از اون وقت خود جمهوری اسلامی آسیب میبینه. صادرات نفتی جمهوری یعنی اقتصاد جمهوری اسلامی وابسته است به باز بودن تنگه، نه به بسته بودن تنگه. اما بسته بودن تنگه رو به عنوان یک عامل فشار میشه برای مدت کوتاهی ازش استفاده کرد. بنابراین این رو هر دو طرف بلدن، هیچ کدوم چیزی نیستش که چشمشون رو بسته باشن. آمریکا تهدید میکنه، میگه من این کار میکنم، جمهوری اسلامی تهدید میکنه میگه من میبندم، ولی هر کدوم که بخوام ببندن یک ضرر زیانی در درجه اول به خودشون و بعد به اقتصاد دنیا میزنن. میبینید که تو این وسط شما حتی زمزمه های این رو میشنوید که کانادا ممکن است که سفارتش رو در ایران باز بکنه. نمیدونم ایتالیا ممکنه یک روابط دیگری با جمهوری اسلامی برقرار بکنه و کشورهای اروپایی هم آماده پشت فرمان هستن که به محض رسیدن این تفاهمنامه به یک توافقنامه در جهت گشایش رابطه عمل بکنن. بنابراین اون محاسبات تمام به هم میخوره. اگر بخوان که تنگه رو ولو برای کوتاه مدت از طریق حضور نظامی نیروهای آمریکایی یا از طریق تشدید اقداماتی که از طرف جمهوری اسلامی میشه بخوان از وضعیت فعلی خارج بکنن و تبدیل به یک جنگ مجدد بکنن، درگیری مجدد بکنن، ضمن که حالا من میدونم که نمیخوایم واردش بشیم، ولی این رو هم هیچ وقت نباید فراموش بکنیم که اسرائیل آماده است، تندروهای اسرائیل آماده هستن که وارد یک جنگ دیگه بشن در منطقه. بسیار سپاسگزارم. خب آیه دکتر، به نظر شما آیه جمهوری اسلامی به هر حال این بستن تنگه هرمز زیر زبونش مزه کرده دیگه، یک سری کارها تونسته بکنه، یک سری به هر حال فشارها تونسته بیاره، حالا از منظر خودش اعتباری تونسته کسب بکنه در میان کشورها. آیا واقعا اگر یک توافق اتفاق بیفته جمهوری اسلامی حاضر خواهد شد تنگه هرمز رو برگردونه به همون حالت سابق قبل از جنگ، یا نه به هر حال حداقلی که مثلا به قول شما با عنوان بیان یک چیزی بگیرن، حق عبوری بگیرن، یک چیزی بگیرن؟ آیا واقعا جمهوری اسلامی به نظر شما در وجناتش میبینین که با یک توافق بیاد و تنگه هرمز رو برگردونه به اون حالت قبل؟ ببینید من قبول دارم که نتیجه این جنگ باعث شده که جمهوری اسلامی متوجه این بشه که یک وسیله و یک امکان مقابله با تهدید خارجی داره که قبلا ازش استفاده نکرده. اما همطور که قبلا هم فکر کنم اشاره کردم، این کاربرد این وسیله یک تایمر داره، یک زمان سنج داره. یعنی میتونه همین الان شروع بکنی ازش استفاده کنی، ولی اون تایمر وقتی رسید به پایان دوره خودش اون موقع برمیگرده به علیه خودش، به علیه جمهوری اسلامی که داره از اون استفاده میکنه. یعنی یک زمان محدودی داره، میتونه چند روز، چند هفته، چند ماه باشه، ولی بعد از اون موجب فروپاشی اقتصادی میشه. در دراز مدت این ابزار خوبی نیست و در جهت منافع ملی ایران عمل نمیکنه. ممکنه در جهت بقای جمهوری اسلامی عمل بکنه در طول یک بحران کوتاه مدت، کما اینکه حالا هم کرده. ولی اگر در دراز مدت دکتر ببخشید من
در عذر میخوام از شما آقای دکتر. ببینید آخه جمهوری اسلامی نشون داده که اشتباه محاسباتی میکنه. حالا ما کار ندارم این تیم جدید یا جمهوری اسلامی جدید ممکنه باید تحلیل متفاوتی در موردش کرد، نمیدونیم واقعا داستان از چه قرار هست، ولی همین الان در جمهوری اسلامی کسانی هستن که میگن بعد جنگ رو ادامه میدادیم، یا همین الان میگن که ما با ادامه جنگ میتونستیم مثلا نمیدونم به یک سری چیزای برسیم. آیا به نظر شما گروه یا اون طیفی که این نگاه منطقی که شما میگین رو دارن الان دست بالا رو دارن که مسیر رو ببرن به اون سمت؟ این ملاحظاتی که چون مثلا من دیروز احمد زیدآبادی حالا به حال که از تحلیلگران داخل ایران گفته بود آقا این تنگه هرمز دقیقاً حرفشون رو گفته، این تنگه هرمز یک زمانی داره، یک در واقع تاریخ مصرفی داره، اینقدر روش فشار وارد نکنین که همون چیز خودش هم از بین میبرین، کارکرد خودش هم از بین میبرین. آیا به نظر شما در اون کسانی که الان دستن در کار هستن، دست بالا رو دارن مسائل رو پیش میبرن، اون نگاه منطقی وجود داره و آیا اونا میتونن همین دست بالا رو ادامه بدن، یا به هر حال کسانی هم هستن که معتقد هستن آقا در واقع بازدارندگی ما بعد از مسئله هسته‌ای هست، ما باید تا جان فدا واقعا نیست؟ شما نمیدونم دیدین یا نه، الان در واقع تنگ هرمز دارن مقدس میکنن دیگه، در مورد چیز میکنن و حاله مقدس میگن 4000 سال پیش فلان بوده اینا. چطور این سیستم الان به نظر شما؟ به نظر من اشاره شما به اون چه که آقای احمد زیدآبادی گفته خودش پاسخ رو در بر داره. عرض منم در مورد تایمر همینه، یعنی این تنگه هرمز کاربردش محدوده و اون افرادی که در داخل حضور دارن و فشار هم میارن، در عین حال که حضور دارن در اقلیت هستن و اساس قدرت دست کسای دیگری. اونها جمهوری اسلامی این رو در نظر بگیره که در همین مدت کوتاهی که ظاهرا جنگ متوقف شده، زمزمه این هست که چند میلیارد دلار در شرف آزاد شدن هست، قیمت نان 2 برابر میشه. خب اگر که جنگ به خاطر همین تنگه از اون مرحله تایمر بگذره و شروع بشه، اون موقع چجور میتونه نون توی سفره ایرانی بگذاره؟ نه جمهوری اسلامی، اونهایی که مخالف این قضیه تفاهم هستن، اونها بعضا کسایی هستن که اصطلاح قدیمی تر بهشون کاسبان تحریم میگفتن. اونها سود میبرن از این فشارها، از تداوم منازعه و اصطکاک بین جمهوری اسلامی و نظام بین الملل. اونها بعضا ممکن استش که با گرفتن بعضی از امتیازات ساکت بشن. متاسفانه جمهوری اسلامی اونقدری که قدرتش استفاده میکنه که دهن روشنفکرها رو ببنده، از این قدرت استفاده نمیکنه که با اونها بشینه سر یک میز قابل استدلال و بحث و گفتگو و اون رو علنی بکنه برای مردم که مردم مخالف رو از موافق تشخیص بدن و اون موقع حتی ممکنه مردم حمایت بیشتری از جمهوری اسلامی بکنن. بهشون اجازه میده که در منابر، در سینه زنی ها، در حسینیه ها، در مجالسی که حضور دارن، در شورای امنیت ملی که متاسفانه حضور هم دارن، اونجا هر حرفی که دلشون میخواد بزنن، ولو اینکه بر علیه جمهوری اسلامی و بر علیه منافع ملی باشه. جلوی اون رو باید جمهوری اسلامی بگیره برای اینکه بتونه اگر میخواد این تفاهم به نتیجه برسه و بره جلو، که ظاهرا یه همچین تمایلی وجود داره، باید اونها رو ساکت بکنه، اونها رو متقاعد بکنه و یا به نوعی حمایت مردمی رو افزایش بده که مردم هم در مقابل اونا بیستن، به جای اینکه شب و نصف شب بیان سینه زنی بکنن و شیطان بچرخونن تو خیابونا و شیر بچرخونن و نمیدونم اینجور کارا رو انجام بدن. بله بسیار سپاسگزارم. آقای دکتر شما به مسئله اسرائیل اشاره کردین. به هر حال یکی از شاید المان‌های خیلی خیلی جدی هست، خیلی هم که صحبت میکنن میگن
مسئله اسرائیل شاید بزرگترین تهدید این مذاکرات و تفاهم نامه یا توافق احتمالی هست. یکی از مسائلی که اسرائیل داره در مورد صحبت میکنه، میگه آقا ما وارد یک جنگی شدیم با آمریکا، با جمهوری اسلامی. حالا خود اسرائیل که در واقع هدفش سرنگونی بود، اما امروز حالا به هر دلیل اتفاق نیفتاده، اما میگه ما کف خواسته‌مون بوده که جمهوری اسلامی اون اهرم‌های فشار یا تهدیدی که به وسیله اونها سالها و دهه‌ها اسرائیل رو تهدید میکرده، اونها باید از بین برن. مسئله هسته‌ای هست، مسئله نیابتی‌ها هست، مسئله موشکی هست و اینا. الان ظاهراً مسئله نیابتی‌ها و مسئله موشکی کم و بیش یا از در واقع این پرونده مذاکرات خارج شده یا خیلی تعدیل شده در واقع مسئله صحبت در موردشون. به نظر شما این امتیازی هست که آمریکا خواسته به جمهوری اسلامی بده یا شرایطی هست که به قول من به خاطر حالا اون برخی صحبت میکنن که حالا آقای نتانیاهو آمده آقای ترامپ رو گول زده، یک پروژه‌ای داده، یک برنامه‌ای داده، گفته اینو محقق میشه، چون محقق نشده آقای ترامپ الان دارن، حالا اینا که میگم شاید بخشش مزاح هست اما صحبت میکنن بعضیا، آقای ترامپ الان میگه آقا از این راه ما نرسیدیم، الان دیگه خیلی الزامی به گوش کردن به حرف شما و منافع شما نداریم. علی حال آیا اصلا میشه در منطقه خاورمیانه آمریکا و جمهوری اسلامی به یک توافقی برسن اما مسئله موشکی و مسئله مثلا نیابتی ها یک تعیین تکلیفی نشه به شکلی که اسرائیل هم تا حدودی بخواد اون اهداف خودش برسه؟ جوابش هم آری هست و هم نه هست. ببینید دو تا فاکتور اساسی وجود داره در مورد فعلی در مورد لبنان. یکی این که دست کم در این مذاکرات چند روزه اخیری که لبنانی‌ها با آمریکایی‌ها داشتن، آمریکا تمامیت ارضی لبنان رو رسمیت شناخته و ازش حمایت میکنه و میگه نباید دست بخوره. ولی در کنار همین قضیه آمریکا برای همیشه خودش رو ولی و وکیل حمایت از اصل امنیت اسرائیل هم میدونه. اون جایی که امنیت اسرائیل به دلیل حمایت گروه های مورد به اصطلاح مورد حمایت ایران به خطر میفته، حالا با این توافق جدید داره رنگ میده، از دست میره. یعنی جمهوری اسلامی علنا در شرایطی قرار میگیره که اگر بین اسرائیل و لبنان توافق بره جلوتر و عقب نشینی صورت بگیره و حزب الله سکوت بکنه یا با دولت لبنان به یک توافق برسه که از حمله به اسرائیل خودداری بکنه، اون موقع مسئله بین ایران و اسرائیل باقی نمیمونه. آیا جمهوری اسلامی در شرایطی که فعال مایش‌های منطقه لبنان باشه و اسرائیل و با هم توافق کرده باشن، آیا حاضر وارد یک جنگ نظامی از راه دور با اسرائیل بشه؟ توان این رو داره که برای دراز مدت ادامه بده؟ اینا همه سوالاتی است که بایستی محاسبه بشه و مشخص بشه. من خیال میکنم که راهی که جمهوری اسلامی داره در خلال همین مذاکرات توافق اسرائیل و لبنان و خروج حزب الله از بعضی نقاط و خروج اسرائیلیا از بعضی نقاط دیگه، این هستش که به نوعی در طول این مذاکرات 60 روزه به نوعی به یک پیمان عدم منازعه برسه. حالا بخواد مشروط باشه یا هر چیزی باشه، اگر این رو بپذیره که منازعه نباشه، اسرائیل هم احتمالا این رو خواهد پذیرفت و مسئله موشکی و پهپادی خود به خود این وسط به عنوان یک حق دفاع جمهوری اسلامی، کما اینکه آقای ترامپ هم به نوعی یک موقع این رو مطرح کرد،
خب کشوری نیست که موشک نداشته باشه. ایرانی‌ها موشک دارن، برای دفاع هست. اگر برای اصل دفاع باشه میتونه یه قدرت بالاتری که با هر دو رابطه داره، یعنی آمریکا در رابطه با اسرائیل و در رابطه با ایران، این رو تعدیل بکنه. همینقدر که مشخص باشه که جمهوری اسلامی مقید هست تا یک بیانیه‌ای، حالا نمیگم پیمان صلح با اسرائیل، حتی در جمهوری اسلامی الان بحث این است که موجودیت دولت اسرائیل به رسمیت شناخته بشه. حالا کم کم، ولی این مطرح هستش و صحبت میشه راجبه. اگر یک همچین شرایطی دکتر ببخشید من یک سال، الان دبیر کل حزب الله گفته که ما این پیمان دولت لبنان و اسرائیل رو قبول نداریم، بعد در واقع اون بر اساس اون در واقع تفاهم نامه جمهوری اسلامی آمریکا داستان لبنان تعیین تکلیف بشه. از یک طرف خب به هر حال حزب الله نپذیرفته این مسئله رو. شما چقدر اولا فکر میکنین که حزب الله بالاخره زیر بار بره با توجه به صدماتی که خورده و شرایطی که هست؟ و یک سوال دیگه این که الان اصرار جمهوری اسلامی بر روی حزب الله لبنان، این که باید به قول معروف اون دست برتر رو داشته باشه و در واقع زیر یوغ دولت نره، چه دلیلی داره؟ این در واقع به خاطر همون ادامه سیاست اسرائیل CTD هست، به عنوان یک اهرم بازدارنده در مورد تهدید اسرائیل هست، یا نه یک مسئله مرام معرفتیه، گفتن حزب الله برای ما جنگیده، ما میخوایم براش به جنگ مقاومت کنیم؟ کدوم یک از اینا به نظر شما هست؟ به نظر من اون عامل مثلا اهرم مقاومتی اولویت داره بر دو عامل دیگه. ببینید کاری که آمریکا کرده با شناسایی تمامیت ارضی لبنان در مقابل اسرائیل، هر دو تا اهرم را از ایران گرفته. اگر که اسرائیل این توافق را به رسمیت بشناسه و اون رو اجرا بکنه، بنابراین خود به خود حمله به حزب الله صورت نمیگیره. تفاهم نامه که اسرائیل این رو ببخشید حزب الله هم این رو میخواد اجرا بشه، تفاهم نامه میگه حمله به حزب الله متوقف بشه. خب اگر این تمامیت ارضی به رسمیت شناخته بشه، اسرائیل به لبنان یا بخشی از لبنان که حزب الله درش هست حمله نکنه، نیروهاشو ببره زیر مناطق رودخانه لیتانی و از اونجا کم کم خارج بشه، تحصیل حاصل هست و دیگه تفاهم نامه خود به خود اجرا شده. ایران حرفی نمیتونه داشته باشه. یعنی در واقع این یک محاسبه خیلی حساب شده هستش که آمریکا قدم گذاشته درش که ایران رو خنثی میکنه بدون اینکه علنا وارد مسئله حمایت ایران از حزب الله بشه. کاربرد این حزب الله رو در مورد اسرائیل به صفر میرسونه. البته اگر کار به پایان برسه و انجام بشه این قضیه، یعنی اسرائیل از مناطقی خارج بشه، در نتیجه حزب الله نمیتونه عمل ابتدا ساکنی بکنه و یا اینکه صرفا به عنوان نیابتی ایران، چون ایران بهش گفته برو حمله بکن، حمله ای رو انجام بده. اینجا خب دقیقاً مسئله همینه هست که جنبه سیاسی داره، ولی هنوز زوده بگیم تمام شده، به اون نقطه رسیده. و همون دلیلی که حزب الله میگه موافق نیست با این طرح. دقیقاً داستان همین هست. به هر حال حزب الله خیلی صدمه خورده، اما هنوز بعضی میگن که حداقل ممکن از عهده ارتش لبنان بر بیاد. پس ممکنه بازوی مهار کننده خیلی جدی در لبنان هنوز برای مهار حزب الله وجود نداره. از طرفی فرض بکنین که جمهوری اسلامی بخواد من یک کلمه بگم. اجازه بدید. شما نکته مهمی رو اشاره کردید که هنوز ممکن است که حزب الله از توان اینو داشته باشه که در مقابل
ارتش لبنان عمل بکنه. یعنی نهایتا این حرکت داره به جای حزب الله علیه اسرائیل برمیگرده حزب الله علیه ارتش لبنان اگر بخواد قضیه اینطوری باشه. درسته حزب الله تواناییش بیشتر از ارتش لبنان است اگر اینا رو بخوایم موازنه در مقابل هم قرار بدیم، و اگر حزب لبنان درست عمل بکنه این توانایی رو میتونه تجمیع بکنه داخل از ارتش لبنان، در حالی که اگر درست عمل نکنه حزب الله میتونه علیه لبنان و ارتش لبنان عمل بکنه و اصلا کاسه از اون ولی برگرده. آقای دکتر، شما در رابطه با مسئله هسته‌ای و تنگه هرمز صحبت کردین که گفتین که برنامه هسته‌ای یا موضوع هسته‌ای دیگه خیلی برگ جدی و قوی برای چانه‌زنی نیست. حالا در مسائل مورد مناقشه یا مسائلی که شاید یک مقدار جدی‌تر هستن در مذاکرات و حالا یک مقدار ممکن مبهم‌تر باشن برای رسیدن به یک توافق، سه در واقع گزینه مطرح میشه. مسئله در واقع 4 گزینه، مسئله این هسته‌ای هست، تحریم ها هست، مسئله حزب الله لبنان هست و تنگه هرمز. حالا در رابطه با جمهوری اسلامی، هسته‌ای و لبنان و حزب الله لبنان و تنگه هرمز، به نظر شما اگر جمهوری اسلامی بخواد امتیاز بده یا مجبور بشه امتیاز بده در قبال یک سری به هر حال امتیازات متقابلی که بگیره، اولویتش روی کدوم یکی از این سه تا هست؟ یعنی منظورم اینه که تلاش میکنه کدوم یکی رو با اولویت حفظ بکنه و بیاد پایین‌تر؟ من فکر میکنم که جمهوری اسلامی علیرغم همه بحثایی که ما در مورد حزب الله کردیم، همچنان تا زمانی که حزب الله وجود داره رابطه خودش رو با حزب الله به نوعی حفظ خواهد کرد. ممکن استش که از سطح تنش بیاره پایین‌تر، به نوعی نوشته یا نانوشته یک چیز عدم منازعه با اسرائیل باعث بشه که کاربرد حزب الله در یک سطح بسیار پایینی باشه و به خصوص که در داخل حاکمیت لبنان هم یک اجماع کامل وجود نداره که کاملا بخوان با ایران قطع رابطه بکنن. این نفوذ در داخل حزب الله شاید 1-2 نسل لازم داره تا به صفر برسه اگر که تمام شرایط برقرار باشه. بنابراین اون در مورد حزب الله. در مورد هسته‌ای یک سری کارهای تاکتیکی هنوز میتونه جمهوری اسلامی انجام بده روی مسئله بازرسی ها، این که در تیم بازرسی تابع آمریکا وجود داشته باشه نباشه، آیا این منطقه رو امروز ببینین اون یکی رو فردا ببینین. به هر حال جمهوری اسلامی عضو پیمان منع و گسترش اتمی هست، اصلا لازم نبوده که بیاد تعهد بکنه بمب نمیسازه. در داخل NPT این تعهد رو داده. اینجا بحث رسیدن به اون مناطقی است که به علت بمباران آمریکا آسیب دیدن و احتمالاً بخشی از اون مواد اتمی اون زیر مدفون شده و از اون داره به عنوان یک اهرامی باز همچنان استفاده میشه، اما اهرام فشار خیلی قوی نیست. ابتدای عرایزم هم اینو عرض کردم. میمونه مسئله تنگه هرمز که در هر حال چون قابلیت تبدیل به یک منازعه نظامی به طرف العینی داره، یعنی خیلی راحت میتونه سریع تبدیل بشه به یک درگیری نظامی. این رو جمهوری اسلامی حفظ خواهد کرد. علیرغم اینکه حالا عمان بتونه اون کانال خودش رو باز بکنه یا نکنه، همچنان اصل تنگه هرمز، اون راه عبور بین المللی، مسئله بسیار استراتژیک و مهمی است. جزایر نفتی ایران هم اونجا بخش مکمل این هستن. اینها چون میتونن روی اقتصاد دنیا اثر بگذارن، بنابراین جمهوری اسلامی این رو تحت هیچ تفاهمنامه، توافقنامه، پیمان صلحی از دست نخواهد داد و
و طبق نمیدونم کنوانسیون‌های بین المللی هم کسی نمیتونه تنگه هرمز رو از جمهوری اسلامی بگیره. این آبهای ساحلی ایرانه، 12 مایل حق داره. البته وقتی عمان میگه منم 12 مایل حق دارم، اونجا اون وسط 3 مایل مورد اختلاف ایجاد میشه که مشکل چیزه کنوانسیونیه و باعثی به نوعی حل بشه و عمان هم تا این حد حاضر نیست وارد دعوا با ایران بشه. صرفا یک بحث زبانی است. گاهی وقتا مسائل جزایر سگانه بهش اضافه میشه که اون هم باز به نوعی سازمان ملل به هر برش مصوبه‌هایی داره که میتونه مورد بحث و گفتگو قرار بگیره. بنابراین من فکر کنم اهرم اساسی و مهم جمهوری اسلامی که میتونه ازش استفاده بکنه برای گرفتن برخی امتیازات همچنان مسئله تنگه هرمز باقی خواهد بود. بسیار سپاسگزارم. آقای دکتر، در چند روز گذشته حالا یکم برگردیم عقب‌تر، از زمانی که این تفاهم‌نامه انجام شد، خب اسرائیل خیلی ناراضی بود، خیلی علنا هم گفت و یک سری تنش‌ها هم بین دولت آمریکا و دولت‌های نتانیاهو هم پیش آمد در این چند وقت. خب خیلی ها پیش بینی می‌کردن که آقای نتانیاهو و دولت اسرائیل دست روی دست نخواهند گذاشت. حالا ممکنه نیان بمباران علنی بکنه اینا، اما احتمالاً یک سری کارهایی مثل سابق، خرابکاری‌های، ترورهای، چیزهایی که قابل ردیابی نباشه و لازم نباشه مسئولیت بپذیرن رو انجام خواهد داد. الان چند روز هست در ایران شبکه بانکی مختل هست، حالا در سطوح مختلف، یک روز خوب هست، فرداش باز میگن مختل شده و خیلی هم وسیع هست و همچنان هم ادامه داره. حداقل من تا امروز که چک کردم هنوز بخش از این اختلال وجود داره. گمان زنی ها یا انگشت اتهام به سمت اسرائیل هست. به نظر شما آیا این حالا اگر فرض کنیم واقعا از سمت اسرائیل باشه که خیلی دور از ذهن هم نیست، به نظر شما آیا این اتفاقات با هماهنگی آمریکا هست؟ آیا آمریکا در واقع در جریان هست و موافق این مسئله هست یا نه آمریکا هم حالا ناچارن چون فعلا نمیتونن چیز رو ثابت بکنن همراهی میکنه، ولی از یک جایی به بعد اگر که داستان بخواد یک مدار هزینه زا بشه راجب یا در مقابل همچین حرکت های هم ممکنه در واقع اسرائیل رو بخواد مهار بکنه. این گمان زنی ها در مورد این که در مورد فشل کردن سیستم بانکی ایران و اسرائیلیا ممکنه اقدامات سایبری کرده باشن وجود داره و به احتمال زیاد هم درست هست. البته من یک تفسیری هم از افرادی که متخصص این هستن من اونچنان در موردش از لحاظ امنیت نگاه میکنم ولی از لحاظ فنی اطلاع ندارم. تفسیری که من شنیدم این هستش که سیستم سایبری عمل کرده بخشای از این چیزای بانکی رو از کار انداخته، اما خود کشوری که مورد حمله واقع شده یعنی مورد ایران و هر جای دیگه برای اینکه این نفوذ سایبری گسترش پیدا نکنه و وارد سایر ارکان سیستم نشه اقدامات متقابلی میکنه که خود این باعث میشه که سیستم از کار بیفته، چون میترسن که راههایی وجود داشته باشه که اگرچه سیستم واردش نشده اگر بخوان باز بکنن برای اینکه مردم راحت بتونن برن کارت به کارت بکنن، نمیدونم پول بردارن پول بذارن، اون سیستم ها رو دوباره نفوذ بکنن. بنابراین بایستی روش کار بکنن و اونا رو تقویت بکنن تا جلوی نفوذ گسترده تر رو بگیرن. یک بخشش پس عدم کارکرد سیستم بانکی اقداماتی است که خود سیستم بانکی داره میکنه برای به اصطلاح محافظت از سیستم. اما برگردیم به سوال شما، اینها مواردی است که من خیال نمی کنم که ایالات متحده بخواد دست کم در این مرحله به اسرائیل بگه تو نکن. یه چیزایی است که بیش از حد استکاک ایجاد میکنه بین اسرائیل و آمریکا، به خصوص حالا که آقای ترامپ نسبت به آقای نتانیاهو یک مقدار تغییر رفتار و گفتار هم داده
و هر دوتاشون هم در مرحله انتخابات مهمی هستن که متحدینشون میتونن طرفدار یکی از دو طرف باشن. تندروهای اسرائیل از یک طرف، انتخابات پیش رو برای آقای نتانیاهو خیلی مهمه، اینکه بتونه قدرت رو داشته باشه و ائتلاف مورد نظرش رو به دست بیاره برای اینکه پرونده های قضایی علیه خودش دوباره مطرح نشه. تو اگه انتخابات رو ببنده خودش افتاده در دام پرونده های قضایی. اگر ببازه، اگر ببره قضیه فرق میکنه. تندروهای اسرائیل خیلی موافقن با هر گونه اقدام، حتی اقدام نظامی، بدون تأمین و تحصیل موافقت آمریکا. در آمریکا قضیه متفاوته. یک مقداری گروه‌هایی در داخل جامعه سیاست آمریکا از اینکه اسرائیل این حد برای آمریکا تعیین تکلیف بکنه نظر خوشی ندارن و موافقش نیستن. دموکرات‌ها در میانشون بیشتر هستن ولی جمهوری‌خواها هم هستن و بنابراین این یک مقداری داره اونجا سهل و ممتنع میشه. هر دو طرفای موافق مخالف دارن. در آمریکا لابی اسرائیل خیلی فعاله و خیلی مقتدر هست و خیلی قدرت داره و میتونه روی سیاست گذاری ها تأثیر بگذاره و حتی در انتخابات بخواد نوعی تأثیر بگذاره که حزب جمهوری خواه قدرت رو نمیدونم در پارلمان از دست بده، در انتخابات بعدی از دست بده. بیش از همه انتخابات میان دوره‌ای در پیش رو هست. اینها باعث میشه که اگر یک چیزایی که شما در مورد سیستم بانکی میگید یا چیزهای مشابه این در روزهای آینده ببینید، به احتمال زیاد نه در داخل اون تفاهم نامه مطرح شده و نه اینکه آمریکا سعی میکنه که درش مداخله مستقیمی رو انجام بده. بی نهایت سپاسگزارم جناب دکتر جلیل روشندل، استاد روابط بین‌الملل، از اینکه همراه من بودین در این قسمت از برنامه گفتمان. وقت ما به پایان رسید. سوالات بسیاری آقای دکتر هست و هرچند وضعیت غیر ثابتی هست، غیر استیبلی هست، اما خب به هر حال حتما خیلی ها در ایران نگران هستن و حق هم دارن و همه ما در واقع با نگرانی دنبال میکنیم این که این مسیر به کدام سمت میره و نتیجهش چه خواهد بود. علالحال آقای دکتر باعث افتخارم بود که در خدمت شما بودم در این برنامه. امیدوارم در برنامه‌های دیگر هم بازم توفیق بشه در خدمت شما باشم. آقای دکتر از شما خداحافظی میکنم و آرزوی توفیق و سلامتی دارم خدمت شما. همچنین شما بینندگان عزیز هیچ وقت دیگه ای نداریم. امیدوارم هفته آینده باز هم در خدمت شما باشم و تا هفته آینده شما رو به خداوند بزرگ و منان میسپارم. خدا یار و نگهدارش.